سلام دوستان، امیدوارم هر جا که هستید حالتون خوب باشه. توی این قسمت از آموزش میخوایم با هم دیگه Dynamic Mass Transfer Coefficient Estimation رو توی ادسیم بررسی بکنیم و ببینیم که ما به چه صورت میتونیم آزمایش‌های داینامیک رو توی نرم افزار تعریف بکنیم. ضریب انتقال جرم یا همون MTC رو ما به دو صورت میتونیم تخمین بزنیم. یکی از طریق روابط و فرمول‌ها هست که ادسیم هم خودش این فرمول‌ها رو داخل خودش داره و میتونه این تخمین رو برای ما انجام بده. روش دیگه از طریق داده‌های آزمایشگاهی هست که ما این رو با همون فیچر استیمیشن ادسیم انجام میدیم که توی آموزش قبلی با قسمت استدی استیت این فیچر شما آشنا شدید. معمولا روش اول که فرمول ها هست روش خیلی مطمئنی نیست و اعدادی که ما از طریق روابط به دست میاریم به عنوان یک راف استیمیشن یا حدس اولیه میتونن برای ما نقش ایفا بکنن و معمولا روش دوم که استفاده از داده های آزمایشگاهی هست روشیه که برای تخمین و یا تیون کردن ضریب انتقال جرم پیشنهاد میشه. موارد گفته شده رو توی یک مثال جداسازی نیتروژن از اکسیژن میخوایم با هم دیگه بررسی بکنیم. خب نرم افزار رو بالا میاریم و اون رو اینجا با اسم MTC Estimation سیو میکنیم و توی قسمت Component List از قسمت Configure روی گزینه Edit Using Aspen Properties میزنیم. نیتروژن و اکسیژن رو اضافه میکنیم. F4 میزنیم که بره مرحله بعد. اینجا همون پراپرتی پکیج آیدیال رو انتخاب میکنیم و ران میگیریم. میتونیم پنجره رو ببندیم. بعد از اینکه کامپوننت ها رو تعریف کردیم باید اونها رو توی لیست دیفالتمون اضافه بکنیم. خب حالا باید مشخصات خوراک و همچنین پروداکت و بستر جذبمون رو تعریف بکنیم. اینها رو با یک کانکشن به هم دیگه وصل میکنیم و باید حواستون باشه که از کانکشن گس متریال حتما استفاده بکنیم چرا که فاز گازی هست فاز ما. جریان ها رو رینیم میتونیم بکنیم به عنوان مثال جریان پروداکت و همچنین بستر جذبمون. خب مشخصات فید برای ما به این صورت تعریف شده. فلو ریت 1/10⁻³ با واحد مول به ثانیه. کسر مولی نیتروژن و اکسیژن به ترتیب 79 صدم و 21 صدم. دما و فشار هم با واحدهای کلوین و بار به صورت 298 و 3.045 تعریف شدن. بنابراین این معادی رو وارد خوراک میکنیم. واحد رو باید روی مول به ثانیه بذاریم. میشه 1/10⁻³ و 79 صدم 21 صدم. دما هم که به همین صورت و فشار هم که به این صورت. همونطور که گفتیم اسپک فلو ریت رو چون ولوی توی فلو شیت نداریم به صورت فیکسد قرار میدیم. جریان پروداکتمون رو هم تعریف میکنیم. برای جریان پروداکت تنها کاری که باید بکنیم اینه که فشار رو از روی حالت فیکس به حالت فری در بیاریم تا در واقع تخمین با استفاده از معادله فشار انجام بشه. و همینطور میبینید که استاتس بار ما به حالتی در میاد که درجه آزادی مسئله ما 0 هست و فقط باید متغیرهای اولیه رو برای مسئله تعریف بکنیم. بقیه موارد رو لازم نیست تغییر خاصی بدیم چون متغیرهای ریورس هستن و برای ما محاسبه میشن خودشون. اینها رو میبندیم و میریم سراغ مشخصات بستر. بستر ما یک بستر ورتیکال هست و یک لایه جاذب هم بیشتر نداره. تعداد نودهای بستر رو همون 20 عدد برای این مسئله بدیم کافیه. متد گسسته سازی رو هم لازم نیست تغییری بدیم. خب مشخصات مدل سازی بستر ما به این صورت هست که فرض متریال بالانسمون روی کانوکشن اونلی هست و دیسورژنی نداریم توی بسترمون. افت فشار با معادله کارمن-کوزنی حساب میشه. برای کینتیک مدل ما یک مدل لامپت لینیر در نظر گرفتیم و مدل تعادلی ما هم مدل اکستندد لانگمور نوع 1 هست که پارامترهای اون این بار به جای پارشیال پرشر بر حسب غلظت هستند و فرض انرژی بالانس رو هم ما آیزوترمال در نظر گرفتیم. خب بنابراین من اینجا باید این رو از معادله ارگن روی معادله کارمن بذارم. توی تب کینتیک لازم نیست چیزی رو تغییر بدیم و توی تب آیزوترم هم باید اکستندد لاین وایر نوع 1 رو قرار بدم چون که از مخلوط داریم استفاده میکنیم و آیزوترم دیپندنسی ما هم همون کانسنتریشن باقی میمونه و فرض انرژی بالانس هم روی همون آیزوترمال که بای دیفالت هست باید باشه.
خب بعد از اینکه فرضیات بستر و مدلمون رو مشخص کردیم، باید از قسمت اسپسیفای بریم و مقادیر متغیرها رو وارد بستر بکنیم. خب طول و قطر لایه اجازه ما به این صورت تعریف شده و همچنین اپسیلون بستر و اپسیلون دانه. بالک سالید دنسیتی به این صورت و همچنین شعاع دانه و شیپ فاکتور ما هم به عدد 1 نشون داده که نشون میده دانه ما یک کره آیدیال هست. این مقادیر رو باید وارد بستر جذبمون بکنیم. 45 صدم 0.035 4 دهم 3 دهم برای اپسیلون دانه 592.62 هم برای چگالی بالک. شعاع دانه هم به این صورت تعریف شده. شیپ فاکتور ما هم 1 بود. خب MTC ها رو ما اینجا به صورت کانستانت داریم اعدادشون رو، ولی با اینها کاری نداریم چون میخوایم اینها رو استیمیت بکنیم فعلا و اینجا باید ضرایب آیزوترم رو تعریف بکنیم. خب ضرایب آیزوترم هم برای ما به این صورت تعریف شدن که اینها رو دونه دونه کپی پیست میکنیم توی نرم افزار. به این صورت مشخصات بستر ما کامل میشه. خب بعد از اینکه مقادیر مربوط به بستر رو وارد نرم افزار کردیم، باید از قسمت پریستس و اینیشیالز بیایم و شرایط اولیه بستر رو بدیم و طبق معمول فرض میکنیم که بستر ما یک بستر کلین هست و در واقع از نیتروژن خالص پر شده و جاذبه‌های ما در حالت فرش خودشون قرار داره. بعد از اینکه اینها رو وارد کردیم، دکمه اینیشیالایز رو میزنیم و می‌بینید که برنامه ما به حالت کامپلیت در میاد که نشون میده که متغیرهای اولیه هم تعریف شدن. یک بار هم باید اینجا با گزینه اینیشیالیزیشن برنامه رو ران بکنیم تا در واقع محاسبات در ثانیه 0 هم برای بستر ما انجام بشه. حالا که بستر ما به حالت فرش در اومده، میایم یک اسنپ شات ازش میگیریم و اون رو با اسم فرش بد ذخیره میکنیم. خب ما ابتدا میخوایم ببینیم که ادسیم ضرایب انتقال جرم رو با استفاده از چه فرمول هایی به دست میاره. خب ادسیم در واقع مقدار تغییرات Q یا همون W که لودینگ هست رو بر حسب زمان به این صورت تعریف میکنه و در واقع مدل لامپدش میاد از یک ضریبی به اسم MTC استفاده میکنه که در واقع همون ضریب LDF هست که توی لیتریچر بیشتر با اسم کای LDF ما مشاهده میکنیم و بر حسب غلظت هم اینجا یک ضریب هنری پشتش قرار میده. رابطه‌ای که برای استیمیشن MTC استفاده میکنه این رابطه هست که در واقع سه تا ترم داره. یکی ترمی که مقاومت فیلمی رو به خودش اختصاص میده، یکی ترمی که مربوط به مقاومت‌های ماکروپور هست و همچنین یک ترمی که مقاومت‌های میکروپور یا کریستالی رو تشکیل میده. یک تفاوتی که حالا این فرمول با فرمولی که توی لیتریچر ممکنه به چشمتون بخوره اینه که اینجا یک ضریب هنری بدون بعد هم قرار داده و در واقع ادسیم ضریب هنری رو میاد به این صورت محاسبه میکنه که روند Q به روند غلظت هست و یا RT ضرب در روند Q به روند P که همون فشار هست و اون وقت ضریب هنری بدون بعد ما میشه ضریب هنری ضرب در چگالی بالک تقسیم بر اپسیلون بستر. توی این فرمول در واقع شما ضریب نفوذ کریستالی رو میبینید، ضریب نفوذ ماکروپور رو میبینید که خودش با استفاده از تورتوسیتی یا ضریب پیچش و ضریب نفوذ ناتسن و همچنین ضریب نفوذ مولکولی به دست میاد. ضریب نفوذ ناتسن خودش از این فرمول با استفاده از دما و مولکولار ویت و شعاع ماکروپور به دست میاد و کای فیلمی شما هم که ضریب انتقال جرم فیلمی هست با استفاده از عدد شروود و ضریب نفوذ مولکولی و همچنین شعاع پارتیکل به دست میاد. خب برای اینکه بگیم ادسیم برای ما این تخمین رو با استفاده از این فرمول انجام بده، باید توی قسمت کینتیک مدلمون بریم و اینجا فرم ماس ترانسفر کوئفیشنت رو از روی کانستانت بذاریم روی استیمیتد. خب همطور که نشون دادیم برای استیمیشن ضریب MTC ما نیاز به ضریب نفوذ مولکولی یا همون DM هم داشتیم. میبینید که اینجا از ما DM دو تا اجزا رو میخواد و میتونیم این DM رو هم بهش بگیم که استیمیت بکنه و همینطور میتونیم بگیم که فقط ماکروپور رو توی محاسبات MTC در نظر بگیره و یا میکروپور یا اون ضریب کریستالی رو هم در نظر بگیره. خب اینجا برای اینکه شما بتونید MTC رو تخمین بزنید باید یک شعاع ماکروپور بهش بدید، یک ضریب تورتوسیتی بهش بدید و همچنین برای هر ماده یک ضریب هنری اصلاح کننده اینجا تعریف میکنه که حالا بهتون نشون میدم که این در واقع تاثیرش روی تخمین MTC به چه صورتی هست. خب وقتی که ما MTC رو روی حالت استیمیتد گذاشتیم
میتونیم مثل هر متغیر دیگه‌ای بیایم در واقع از پنجره اکسپلورینگ و قسمت فلوشیت دونه دونه بلاک ها رو بیایم پایین تا به اون متغیر مورد نظرمون برسیم که اینجا در واقع مسیرش دوباره باید از بلاک بیایم بد رو باز بکنیم، بعد لایه اول بد رو باز بکنیم. همینطور میبینید که توی لایه اول اومده چندین تا تقسیم بندی متفاوت گذاشته که حالا مربوط به کامپرسیبیلیتی و آیزوترم، همینطور کینتیک و متریال بالانس و مومنتوم بالانس میشه. اگه کینتیک رو در واقع ما باز بکنیم دوباره اینجا مجددا یه بلاک داره و اینجا به MTC estimation میرسیم و این MTC estimation جای کانتنتی داره به اسم all variables و اگه این رو باز بکنیم می‌بینید که وقتی من این اسکرول رو اینجا تکون میدم سمت راستش نوشته که چه متغیرهایی توی اون مقطع وجود دارن. به عنوان مثلا من اگه اینجا بیام می‌بینید که اینجا نوشته DK که همون ضریب ناتسن هست و ضریب نفوذ مولکولی. حالا اینها رو با آبی نشون داده به این خاطر که ما هنوز اینیشیالایز نکردیم برنامه رو که توی زمان صفر بیاد اینها رو محاسبه بکنه. مجددا وقتی اینها رو اینیشیالایز بکنیم میبینیم که این اعداد رو برای هر کدوم از کامپوننت ها حساب کرده. در واقع ما برنامه رو ابتدا اینیشیالایز کرده بودیم اما چون اومدیم فرض مدلمون رو عوض کردیم و روی استیمیتد گذاشتیم MTC رو باید دوباره برنامه رو اینیشیالایز میکردیم. این نشون میده که شما هر بار که فرضیات مدلتون رو عوض میکنید مجددا قبل اینکه برنامه رو اجرا بکنید حتما باید مطمئن بشید که برنامه اینیشیالایز شده و یک بار یک ران اینیشیالایز ازش بگیریم. خب من اگه این اسکرول رو بیارم پایین میبینید که ضرایب هنری رو داره نشون میده و همینطور اینجا به NTC های استیمیت شده میرسیم که برای هر کدوم از ماده یک سری ضرایب رو استیمیت کرده. حالا اینجا مثلا اگه ما بیایم این ضریب هنری تصحیح کننده رو بزرگتر بکنیم، به عنوان مثال من اینها رو 10 بکنم، این اعداد در واقع کوچیکتر میشن وقتی که استیمیت میشن. یا اینکه اگر مثلا من بیام اینها رو کوچیکتر از اون دیفالتش 1/10 قرار بدم و دوباره رام بگیرم میبینید که این اعداد بزرگتر میشن. بنابراین ضریب اصلاح کننده یک همچین تأثیری رو روی MTC های ما داره. همچنین شما میتونید برنامه‌تون رو به صورت داینامیک ران بکنید و تغییرات MTC رو با غلظت و یا بقیه پارامترایی که توی بسترتون تغییر میکنه مجددا مشاهده بکنید اینجا. پس به این صورت شما میتونید هر پارامتری رو که به ادسین میگین استیمیت بکنه بیاید و توی جداول مقادیرش رو پیدا بکنید و تغییرات اون رو هم در لحظه صفر و هم به صورت داینامیک هنگامی که زبان و بقیه متغیرها تغییر میکنن مشاهده بکنید. خب حالا با استفاده از اسنپ شاتی که داشتیم بستر رو دوباره به حالت فرش در میاریم. خب اینجا در واقع یک هشداری رو به ما داده که میگه که اگه ما به اون اسنپ شاتی که میخوایم برنامه رو برگردونیم 2 تا تغییر ساختاری در واقع توی برنامه‌مون اتفاق میفته و آیا میخوایم این تغییرات رو اپلای بکنیم یا نه. این تغییرات به این دلیل هست که ما وقتی این اسنپ شات فرش بد رو ذخیره کردیم پارامتر MTC مون رو روی حالت کانستنت گذاشته بودیم ولی اینجا اومدیم روی حالت استیمیتد گذاشتیم که با فرمول ها و روابط ادسین بیاد برای ما محاسبه بکنه. چون با برگردوندن این 2 تا تغییر مشکلی نداریم روی یس کلیک میکنیم. خب حالا اگه من در واقع داخل بستر برم و فرضیات کینتیک مدل رو بیارم میبینید که مجددا فرضیات ما روی کانستنت برگشته. خب حالا میخوایم ببینیم چطوری میتونیم یک سری آزمایش‌های داینامیک رو وارد نرم افزار بکنیم که ضریب انتقال جرم رو تخمین بزنیم. خب من اینجا داده‌های داینامیک آزمایشگاهمون رو وارد اکسل کردم. همونطور که می‌بینید از ثانیه 0 تا ثانیه 1020 ما یک سری دیتا داریم بر حسب کسر مولی نیتروژن و اکسیژن در محصول که نشون میده که نمودار شکست ما به چه صورتی داره بیرون میاد از بستر و اون دیتاها رو هم اینجا براتون رسم کردم. حالا وارد ادسین میشیم. یک بار برنامه رو به حالت اینیشیالایز در میاریم و ضریب انتقال جرم رو اینجا مثلا میدیم 100 به عنوان یک مقدار اولیه. خب حالا توی ران آپشن میریم تا ماکسیموم تایم برنامه‌مون رو مثلا بگیریم 1100 ثانیه چون همونطور که دیدیم دیتاهای اکسپریمنتال ما بیشتر از 1020 ثانیه نبودن و 1100 ثانیه هم برای ما کافی هست. خب قبل از اینکه من برنامه رو اجرا بکنم توی سالور آپشن
ما اینجا یک ماکسیموم استپ سایز میبینیم. این ماکسیموم استپ سایز حالت دیفالتش 5 هست و شما میتونید در حالتهای خاصی این عدد رو بزرگتر بکنید تا سرعت ران گرفتن شما زیادتر بشه. ولی خب هرچی که این عدد رو زیادتر میکنید دقت برنامه شما میاد پایینتر و از اون ور سرعت ران گرفتن شما میره بالاتر. و معمولا برای استپایی که خیلی تغییرات شدیدی توشون نیست و توی یک زمان زیادی یک کاری رو پشت سر هم انجام میدن، شما میتونید که این عدد رو یه ذره بزرگتر بکنید. و خب الان توی این مسئله هم که ما میخوایم یک نمودار شکست بگیریم، مثلا میتونیم این رو 2 برابر بکنیم، چرا که با 2 برابر این هم میزان دقتی که مورد نیاز برنامه‌مون هست رو میگیریم و این رو اپلای میکنیم و اوکی رو میزنیم. همچنین توی ران آپشن و توی تب تایم کنترل یک قسمتی داره به اسم کامیونیکیشن تایم. این هم دقیقاً برای زمانی که شما میخواید یک استپ طولانی رو ران بگیرید و نیازی ندارید که نرم افزار برای هر ثانیه بیاد محاسبات رو کامل برای شما انجام بده و گزارش بکنه، میتونید مثلا عدد بزرگتری براش در نظر بگیرید. به عنوان مثلا من اینجا عدد 5 رو در نظر میگیرم و این باعث میشه که توی صفحه سیمولیشن مسیج هم اگه نگاه بکنید، به جای اینکه هر یک ثانیه این بیاد برای شما محاسبات رو انجام بده و گزارش بکنه، هر 5 ثانیه این کار رو انجام بده و اون وقت جوابایی که بین این زمان‌ها هستن رو در واقع اینترپولیشن روشون انجام بده. و این هم آپشن خیلی خوبیه که شما برای یه زمانی که میخواید نرم افزار بتونه سریعتر برای شما جواب‌ها رو به دست بیاره ازش استفاده بکنید. فقط خب یه سری قوانین براش وجود داره که مثلا برای هر استپ شما باید به تعداد کافی بتونید ریزالت دریافت بکنید و عددی که برای کامیونیکیشن تایم میدید نباید خیلی عدد بزرگی باشه که کل اون استپی که دارین شبیه سازی میکنید توی مثلا همش چند تا نقطه خلاصه بشه. و بیشتر حالا با این کامیونیکیشن تایم و اون استپ سایز که قبلش گفتیم توی مسائل مختلف سعی میکنیم که آشنا بشیم و ببینیم که اینها در واقع به چه صورتی میتونن به ما کمک بکنن توی شبیه سازی. فعلا عدد 5 برای این شبیه سازی ما مناسبه، چرا که ما میخوایم 1100 ثانیه شبیه سازی رو ران بکنیم و به تعداد مناسبی میتونیم دیتا پوینت دریافت بکنیم از نرم افزار اگر این روی عدد 5 باشه. من این رو اوکی میکنم. خب قبل از اینکه برنامه رو یک ران داینامیک بگیریم تا ببینیم که نمودار شکست ما با این اعدادی که به MTC ها دادیم به چه صورتی میشه، میایم و اون فرم نمودار شکستمون رو تعریف میکنیم، چرا که بهتر قبل اینکه شبیه سازیتون رو ران بکنید فرم ها و نمودارهاتون رو تعریف کرده باشید و یک سیف هم از برنامه‌تون بگیرید و اینطوری دیگه هر زمان که شما مجددا وارد برنامه بشید و بخواید برنامه‌تون رو ران بگیرید، گراف‌های شما آماده هستند و دیتاها براتون روی اونها ذخیره میشه و اینجوری جلوگیری میکنید از اینکه بخواید مرتباً هر بار بعد از ران برنامه بیاید از صفر گرافاتون رو رسم بکنید. به عنوان مثال من اینجا یک گراف بریک ترو رسم میکنم و توی پروداکتمون از قسمت ریزالت ها YN2 و همچنین YO2 رو روی اینها قرار میدم و برنامه رو یک سیف میگیره. حالا میبینید که الان این گراف ما اینجا موجود هست و من هر موقع بخوام از قسمت فلوشیت، قسمت فرم ها، بریک ترو میتونم بهش دسترسی پیدا بکنم. خب حالا برنامه رو یک ران داینامیک میگیریم. خب میبینید که خیلی سریعتر از اون حالت قبلی که کامیونیکیشن تایم ما روی عدد 1 بود و همچنین استپ سایز ما روی عدد 5 بود، برنامه ما اجرا شده و ریزالت های ما به دست اومده و کامیونیکیشن تایم ما چون 5 بود، میبینید که عددی که اینجا گزارش کرده با اینتروال های 5 تایی هستن. خب اینجا وارد فرممون میشیم و میگیم که اینها رو برای ما رسم بکنه. میبینید که گراف ها رو برای ما کشیده. حالا ما به ریزالت های این گراف ها نیاز داریم، بنابراین با کلیک راست کردن روی گراف و شو از هیستوری به این ریزالت ها دسترسی پیدا میکنیم. حالا اینها رو کپی میکنیم و وارد اکسل شیتمون میکنیم. خب همونطور که میبینید من وقتی اینها رو وارد کردم، چون اینها روی گراف هم دیتا هاشون رو داشتم، این دوتا خط رو هم رسم کرده که هر کدوم نمودار شکست های سیمولیشن ما هستن. بنابراین من لیبل های اینها رو به اسم YN سیمولیشن قرار میدم و همچنین برای اکسیژن هم YO2 سیمولیشن. خب همونجور که میبینید
دیتاهای سیمولیشن ما نتونستن دیتاهای اکسپریمنتال رو توی نقاط ابتدایی پوشش بدن و با اینکه توی نقاط انتهایی میتونن به مقادیر اکسپریمنتال برسن، ولی توی نقاط ابتدایی ما همپوشانی خوبی نداریم بین این و زمان بلند شدن نمودار شکست ما هم با مقادیر تجربی یکی نیست. و خب ما با توجه به چیزی که از MTC میدونیم میتونیم حدس بزنیم که خب MTC که ما الان برای نرم افزارمون داریم که عدد 1/100 هست، عدد کوچیکی هست، چرا که هرچی ما MTC رو عدد بزرگتری بگیریم در واقع نمودار شکست ما به صورت تندتری در میاد و زمان شکست ما به تأخیر میفته و نمودار دیرتر بلند میشه. خب حالا یک راه این هست که ما بیایم دستی خودمون هی MTC رو تیون بکنیم و عدد بزرگتری بدیم تا ببینیم که روی چه عددی دیتاهای سیمولیشن ما با دیتاهای تجربی مچ میشه. خب این کار وقتگیری هست و خب شاید توی یه سری از کیس ها هم بسیار کار سختی باشه. بنابراین ما این دیتاهای آزمایشگاهی رو میایم به ادسین میدیم و میگیم این ضریب MTC رو انقدر تغییر بده تا ریزالت های سیمولیشن ما با ریزالت های تجربی مچ بشن. خب برای این کار من یک بار مجددا برنامه رو به حالت فرش بد در میارم و یک ران اینیشیالیزیشن ازش میگیرم که مجددا به زمان 0 برگرده و از قسمت تولز وارد استیمیشن میشیم. اینجا توی آموزش قبلی دیدیم که توی قسمت استیمیشن که وقتی میایم توی قسمت استیمیتد واریبلز باید واریبل هایی که میخوایم نرم افزار برامون استیمیت بکنه رو قرار بدیم. به عنوان مثال من از قسمت فایند اینجا مجددا فایند رو میزنم و میبینید که متغیرهایی که توی فلو شیت وجود داره برای من میاره. خب چون تعدادشون زیاد نبود دیگه ما لازم نبود از فیلترهای خاصی استفاده بکنیم. اینجا دو تا MTC وجود داره که ما این اعداد رو میخوایم در واقع به نرم افزار بگیم که برامون استیمیت بکنه. پس اینها رو درگ اند دراپ میکنیم روی قسمت estimated variables. حالا این بار دیگه ما با آزمایش‌های steady state مواجه نیستیم و آزمایش‌های داینامیک نمودار شکست انجام دادیم. بنابراین توی تب داینامیک اکسپریمنت میایم و اینجا گزینه نیو رو میزنیم. اینجا مجددا از ما میپرسه که تایتل فرمتون چیه، ویتش چیه و اینکه اطلاعاتش رو میتونید مثلا از یک فرم دیگه‌ای که اینجا وجود داشته باشه کپی بکنید. خب ما اینجا اوکی رو میزنیم و میبینید که مجددا مثل تعریف کردن آزمایش‌های steady state اینجا هم برای ما یک سری measured variables و یک سری fixed variables میاره. توی قسمت measured variables ما اینجا باید متغیری که آزمایش ما اندازه‌گیری کرده رو بیاریم که توی این آزمایش ما در واقع yn2 و y-o2 رو در نظر داریم. خب میبینید که اینجا وقتی من find رو زدم متغیرهای خیلی زیادی رو برای ما میاره. بنابراین برای اینکه ما اینها رو فیلتر بکنیم وارد براوز میشیم و وارد بلاکس میشیم و اینجا خب میتونیم که هم از کسر مولی اجزا توی نقطه 20 بسترمون استفاده بکنیم و هم از کسر مولی اجزا در پروداکتمون که ما اینجا هم پروداکت رو انتخاب میکنیم و فایند رو میزنیم. خب میبینید که اینجا انتخاب های ما محدودتر شد و این دوتا متغیر همون ایگرگ های اجزا توی پروداکت ما هستن که ما اینها رو درگ اند دراپ میکنیم و این رو میتونیم ببندیم. خب توی قسمت فیکس واریبل ما برای این آزمایش داینامیک هیچ متغیر فیکسی نداشتیم و فقط بر حسب زمان اومدیم اینها رو اندازه گیری کردیم. بنابراین همین برای ما کفایت میکنه و گزینه دان رو میزنیم. خب میبینید که اینجا از این قسمت اومده بیرون و یک داینامیک اکسپریمنت با این اسم برای ما تشکیل داده. حالا اینجا برخلاف آزمایش های استدی استیت که ما نیاز داشتیم فرم های خیلی زیادی رو تعریف بکنیم تا بتونیم دیتا هامون رو توشون تعریف بکنیم، اینجا همین یک فرم برای ما کفایت میکنه و میتونیم وارد اون فرم بشیم و دیتا هامون رو اینجا وارد بکنیم. خب دیتا ها رو از توی اکسل شیتمون کپی میکنیم و اینجا این سه تا ستون رو در واقع انتخاب میکنیم و پیست رو میزنیم. خب میرید وقتی که این کار کردیم خودش داره به ما میگه که کالم اول تایم رو نشون میده، کالم دوم ایگرگ نیتروژن برای پروداکت رو نشون میده و کالم سوم هم ایگرگ اکسیژن برای پروداکت رو نشون میده. و خب اینجا یه سری میتونیم تنظیمات هم بهش بدیم که مثلا زمانها رو به چه صورتی در نظر بگیره یا مثلا قبل یه تایمی رو در نظر نگیره و اینها. حالا ما همین رو اوکی میزنیم و میبینیم که دیتا ما به درستی وارد نرم افزار شد. اینجا گزینه دان رو میزنیم و اینجا مجددا روی estimated variables میریم.
حالا اینجا بازم مثل زمانی که داشتیم IP های آیزوترم ها رو تخمین میزدیم توی آموزش قبلی، باید یک سری لارباند و آپرباند برای MTC هامون تعریف بکنیم و همچنین یک حدس اولیه رو توی قسمت ولیو بهش بدیم تا بیاد اون عدد رو برای ما پیدا بکنه. خب ما با توجه به ریزالتی که با عدد 100 گرفتیم متوجه شدیم که عدد 100 عدد کوچیکی هستن برای مسئله ما، بنابراین ما حد پایینمون رو همون 100 قرار میدیم. و خب حد بالا رو هم میتونستیم یک عدد بزرگی بهش بدیم، حالا مثل 1000 2000 یا اینها، یا اینکه همون مقدار دیفالتش در واقع رهاش بکنیم. خب اینجا باید مجددا حواسمون باشه که ران مودمون رو روی استیمیشن قرار بدیم و برنامه رو اجرا بکنیم. حالا من این فرم رو میبندم و اینجا ریزالت های بستر رو باز میکنم تا به شما نشون بدم که دقیقاً استیمیشن ما به چه صورتی انجام میشه. ببینید اینجا بستر ما که خب توی حالت فرش خودش قرار داره، همونطور که ما تعریف کرده بودیم. وقتی که شما استیمیشن رو میزنید، این یاد این مسئله رو با پارامترهایی که شما بهش دادید مرتباً اجرا میکنه و این اجرا کردن شاید مثلا بارها و بارها تکرار بشه و هر بار تغییرات روی اون پارامترهایی که میخواد براتون تخمین بزنه ایجاد میکنه و مجددا برنامه رو خودش ران میگیره تا در نهایت ببینه که با چه اعدادی میتونه در واقع ریزالت های اکسپریمنتال و سیمولیشن شما رو با همدیگه مچ بکنه. خب اینجا قبل اینکه ران بگیریم میتونیم توی سیمولیشن مسیجمون بریم و سالور رپورتینگ لول رو روی میدیوم بذاریم و این باعث میشه که موقعی که ما داریم استیمیشن رو اجرا میکنیم خطاهایی که مربوط به استیمیشن ما هستن بهمون گزارش بشه. حالا ما اینجا استیمیشنمون رو ران میگیریم و می‌بینید که مرتباً این اعداد در واقع به حالت فرش برمیگشتن و برنامه در حال اجرا شدن. حالا من اگه اینجا سیمولیشن مسیج رو باز بکنم، می‌بینید که اینجا یک لیستی از استیمیشن ها رو برای من آورده و گفته که با این اعداد استیمیت مثلا به این ارور رسیده و این ارور ما هم هرچی رفته جلوتر اعدادش کوچیک‌تر شده تا اینکه توی دوتا استپ آخر دیگه نتونسته اعداد بهتری پیدا بکنه و همونها رو گزارش کرده. و اینجا هم باز مجددا یک سری مقایسه انجام داده روی دیتا. خب ما اینجا از قسمت تولز وارد استیمیشن میشیم. خب ببینیم که اینجا با عوض کردن MTC اکسیژن به 400 تونسته که در واقع به ریزالت های مناسب ما برسه ظاهرا و ما این ریزالت ها رو حتما توی اکسل هم چک میکنیم. ولی اگه دقت بکنید ببینید که MTC نیتروژن رو تغییری نداده. در واقع توی این مسئله با اینکه ما دوتا کامپوننت داشتیم ولی این با MTC همون اکسیژن که ماده جذب شونده ما هست تونسته که نمودارهای شکست رو در واقع یکی بکنه. و این خب به خاطر حدس اولیه‌ای که بهش دادیم هم بوده. به عنوان مثلا اگه این یک عدد کوچیکتر یا خیلی بزرگتری بود ممکن بود که بیاد مثلا این رو هم عوض بکنه. ولی نکته مهم اینه که شما باید مد نظر قرار بدید که این الزاما با یک عدد خاص نمیاد به ریزالت برسه و ممکنه که با اعداد مختلفی از MTC ها در واقع به ریزالت شما برسه و مهم اینه که شما در واقع در نهایت چک بکنید تا ببینید که دیتاهای اکسپریمنتال و دیتاهای سیمولیشن شما آیا به تطابق خوبی رسیدند یا نه. و برای مسائل مختلف هم ممکنه که این موضوع متفاوت باشه. یک مسئله می‌بینید در واقع دیتاهای پیچیده‌تری داره، یک مسئله می‌بینید دیتاهای قابل پیش بینی تری داره. خب شما وقتی که استیمیشنتون رو انجام میدید در واقع یک خوبی که داره اینه که اینجا توی بسترتون که برید و فرم ورودی ها رو که بالا بیارید می‌بینید که دقیقاً همون اعدادی که استیمیت کرده رو اینجا خودش برای شما قرار داده. یعنی شما لازم نیستش که مجددا اینها رو به صورت دستی وارد نرم افزار بکنید و اینجا در واقع میتونید برنامه رو مجددا روی داینامیک بذارید و یک سیو ازش بگیرید و برنامه رو اجرا بکنید و فرآیند استیمیشن هیچ اختلالی توی ریزالت های بستر شما ایجاد نکرد. خب من مجددا این فرم ها رو میبندم و اکران داینامیک از برنامه میگیرم. خب میبینید چون اینجا سالور رپورتینگ لول ما هنوز روی میدیوم بود یک سری اطلاعات اضافه هم به ما در رابطه با ارور و تولرانس گزارش کرده. خب مجددا از اون فرمی که تشکیل داده بودیم میایم نمودار شکست رو لود میکنیم، دیتا ها رو کپی میکنیم و وارد اکسل میکنیم.
خب میبینید که با MTC هایی که ادسین برای ما تخمین زده با دقت خیلی خوبی دیتاهای سیمولیشن ما منطبق شدن بر دیتاهای تجربی ما. ولی خب هنوز مثلا توی این نقاط میتونسته فیت بهتری انجام بده. میبینید یک مقداری دیتا سیمولیشن ما در واقع بالای اینها قرار داره یا برای اکسیژن هم در پایین اینها قرار داره. حالا میخوایم بریم ببینیم که اگر حدس اولیه رو عوض بکنیم این مشکل حل میشه یا نه. اینجا این فرم رو میبندیم و مجددا برنامه رو به حالت فرش برمیگردونیم و یک ران اینیشیالیزیشن ازش میگیریم. این رو روی استیمیشن قرار میدیم و وارد تب استیمیشن میشیم. خب اینجا حد پایینمون رو برای نیتروژن یه ذره کوچیک‌تر میکنیم و حدس اولیه‌مون رو هم یک عدد کوچیک‌تری قرار میدیم. برای MTC O2 هم به همین صورت. خب اینجا ببینید که من وقتی این رو کپی کردم و اینجا پیستش کردم عدد من در واقع رفته توی این خونه. این در واقع یک باگیه که توی نرم افزار میبینید ولی مشکلی نیست. مثلا شما اگه دابل کلیک بکنید اینجا و مجددا پیست رو بزنید میبینید که الان اینجا درست شد و ممکنه که با همچین چیزی هم مواجه بشید. بنابراین فکر نکنید که مثلا نرم افزار دچار ایرادی شده یا باید کلا همه چی رو پاک کنید و از اول وارد بکنید. خب اینجا ما فرم رو میبندیم و مجددا استیمیشن رو ران میگیریم. خب مجددا به ریزالت رسیدیم. میریم اعداد رو چک میکنیم. خب همونطور که میبینید این دفعه تونسته با اعداد دیگه‌ای در واقع به همون ریزالت ها برسه. خب برنامه رو یک ران داینامیک میگیریم و ریزالت هایی که به دست میاد رو مجددا وارد اکسل میکنیم تا تفاوت رو مشاهده بکنیم. خب میبینیم که در واقع توی اون نقاطی که ما یک ذره اختلاف داشتیم هم الان اون اختلاف برطرف شده و به صورت خوبی دیتاهای اکسپریمنتال ما پیش بینی شدن. پس عوض کردن حدس اولیه هم توی استیمیشن میتونه ما رو به جوابهای دقیق تری نزدیک بکنه. حالا یک راه در واقع این بود که ما اومدیم الان حدس اولیه ها رو عوض کردیم. راه دیگه میتونست کوچیک‌تر کردن تولرانس برنامه باشه. به این صورت که شما وارد همون قسمت سالور آپشن میشدین و تولرانسی که توی قسمت استیمیتور دارید رو توجه بکنید که حتما باید توی قسمت استیمیتور برنامه باشید برای اینکه بخواید تولرانس مربوط به استیمیشن رو تنظیم کنید. مثلا توی اینتگریتور یا توی قسمت های اپتیمایزر شما تنظیمات مربوط به هر قسمت متفاوت رو جداگانه دارید. باید اینجا تولرانس ها رو عدد کوچکتری میکردید. مثلا اگر اینجا 1 ضرب در 10 به توان -4 هست میتونستید اون رو ابتدا 10 به توان -5 بذارید و برنامه رو اجرا بکنید و اگه باز مجددا به ریزالت های خوبی نرسیدید این رو کوچکتر بکنید پله پله و تا زمانی که به جواب مناسب برنامه‌تون برسید. ولی خب عوض کردن حدس‌های اولیه هم میتونه معمولا مثل این مسئله به رسیدن به جواب کمک بکنه. خب توی این قسمت از آموزش با هم دیگه بررسی کردیم که ادسین به چه صورتی و با چه روابطی میاد MTC رو برای شما استیمیت میکنه. و دیدیم که برای اینکه بخواین استیمیشن رو انجام بدید با روابط باید توی قسمت کینتیک مدل بیاین و فرم ماس ترانسفر کوئفیشنت رو روی گزینه استیمیتد بذارید و اون وقت با وارد کردن پارامترهای مربوط به مقاومت ها ادسین برای شما میاد اونها رو استیمیت میکنه که از قسمت فلو شیت دیدیم که به چه صورتی میتونیم به اون پارامترها دسترسی پیدا بکنیم. گفتیم که روش دقیق‌تر برای تخمین MTC با استفاده از دیتاهای اکسپریمنتال هست. به این صورت که شما یک سری آزمایش‌های داینامیک انجام دادید و دیتاهای اون نقاط رو بر حسب زمان دارید و میتونید مثلا توی اکسل یا هر جای دیگه اونها رو رسم بکنید و یاد گرفتیم که چطوری اونها رو توی قسمت استیمیشن ادسین وارد بکنیم و با دادن یک حدس اولیه به نرم افزار از نرم افزار بخوایم که اونها رو بین یک لایر باند و آپر باندی انقدر تغییر بده تا ریزالت های سیمولیشن ما با نتایج اکسپریمنتالمون منطبق بشن.